حضور لاله در میهمانی مجلل شکوفه‌ها، به تکرار خاطره فراموش نشدنی حضور دل در دریای آرام خوبی‌ها میماند. این جاودانه‌ترین سرود و طولانی‌ترین ترانه پرطنین زندگی است. ترانه‌ای که از لحظه وجود و حیات به گوش می‌رسد و سرودی که هر روز به گوش جان شنیدیم و خواندیم. My first encounter with art as a serious profession goes back to 1993 when I was 8 years old and a student of my father at Nader Film Sharq Cinema Company. In April 2013, we established Noqte Group to work independently and free ourselves from the blade of censorship imposed by the Ministry of Islamic Guidance. I remember during my undergraduate studies I came across a poem by Robert Frost which affected me deeply. The Road Not Taken was the name of that poem, and its last part has been lingering in my mind since then. It says, two roads diverged in the woods, and I took the one less traveled by, and that's make all the difference. I believe that this part well defines us and Noqte Group. Our first project was a documentary about the life of Omar Khayyam, which took 8 years to complete due to lack of funding, absence of permits, and difficult access to archives. ما در شماها در حال فیلم بردارین، ما هم حضور پیدا کردیم در صحنه. بسیار عالی. امیدوارم که بسیار فیلم خوب و عالی باشه. پشتش به کنارم. تصمیم گرفتم که با نهادهایی که میتونستیم ازشون انتظار کمک مالی داشته باشیم رایزنی بکنم، ولی خب به هر دلیلی ما نتونستیم کمکی رو از نهادهای داخلی کسب بکنیم و همه رایزنی هایی که انجام دادیم نهایتا منجر به این شد که متوجه شدیم که خیام دغدغه‌ای برای ساخته شدن نبود. رفتم به سراغ یک سری NGO ها و نهادهای بین المللی که تو این حوزه کار میکردند که خب خیلی جالب بود که موضوع براشون خیلی اهمیت داشت، خیلی جالب بود، ولی خب به علت مشکلاتی که تو نقل و انتقالات پول وجود داره نتونستیم، موفق نشدیم که از اونها هم کمک مالی دریافت کنیم. نهایتاً تصمیم گرفتیم که کار رو با بودجه شخصی جلو ببریم. روشن بشه. آرامگاه. سلام علیکم. سلام امی. داریم میپردازی میکنیم. ساعت تقریبا 11. از 4 صبح 26 ما تو آرامگاه خیام. ویلامونه اینجا. بله. ویلامون اونجاست. اینم که دیگه گفتم حیاتشه. این المان هم چون ما درست کردیم فیلمشو گفتم ببرید خودتون بزنید وسط حیاتتون حالشو ببرید. چی میگه؟ اینا رو بزن، اینا رو تو. من میگم آخه خیلی غیر منطقیه که ما نورا رو باز فردا بریم مشهد، باز دوباره روز چهارشنبه از مشهد با تراولینگ برداریم بیاریم. خیلی غیر منطقیه. من میگم شما فردا صبح فقط با مقداری هماهنگ کن، بگو آقا اصلا 2:30 اینجا باشه تا 2:30 بخوابیم. هزینه‌اش زیاد میشه. کار جدید، کار هیجان انگیز.
1392 منزل جناب آقای کیوانی مزاحمشون شدیم برای بحث مصاحبه در مورد فیلم جام شکسته. During the production of this film, we decided to immigrate to continue our education and left Mashhad for Tehran in August 2015. Migration has never been an insurmountable obstacle for us, but can anyone deny the overwhelming challenges it brings? Perhaps the first difficulty of migration is starting over. بسم الله الرحمن الرحیم. این پروژه یکی از بزرگترین دستاوردهای شهرداری منطقه 3 در حوزه مبلمان شهری است. این مدرن‌ترین، زیباترین، شیش‌ترین، سبک‌ترین، راحت‌ترین، کم‌زاترین، بهترین، حرفه‌ترین، اقتصادی‌ترین و اولین نیمکت هوشمند خاورمیانه هست که برای رفاه مردم ساخته شده. We resumed networking and turned to universities and theater halls to recruit new talents. As our first project in Tehran, we made a documentary about the history of world cinema, during which we experimented with working with green screen technology. امروز 29/9/1394 و تقریبا میشه گفت 1 سال تمام فیلم ماجیک فریمز که درباره تاریخ سینمای دنیاست طول کشید. من خوشحالم که این فیلم داره تموم میشه. خیلی طول کشید ولی خب به نظر من که ارزشش رو داره و قطعا یه فیلم خیلی خوب خواهد بود. Next, we created a short narrative film to gain experience working with actors. هرچند ریتم دیالوگا و صدا میره بالاتر تو سرعت بیشتر. We filmed the project in 360 degrees technology, allowing the audience to take on the role of the director and choose their own perspective. Through this approach, we aim to highlight how one's point of view can influence their understanding of reality. امروز 23 اردیبهشت 1397 بعد از تقریبا فکر میکنم 17-18 روز ما منتظر این بسته پستی هستیم از آمریکا که در واقع میشه گفتش که مدرک فیلم میزانه در جشنواره سینفست لس آنجلس. Η γη έχει περισσότερους από 7 δισεκατομμύρια ανθρώπους, οι οποίοι ζουν σε 196 χώρες. Por esto, él ha estado utilizando otras herramientas de comunicación con otros. Bu yüzden diğerleriyle iletişim kurarken farklı araçlar kullanmaktaydı. من الصور المرسومة على الجدر ومن السفر إلى البلاد المجهولة بالإبل أو السفينة إلى إرسال الأمواج الصوتية إلى الفضاء للتعرف على المخلوقات الأخرى. این ویژگی نشان می‌دهد که همه ما موجودات اجتماعی هستیم. We were captivated by the stories of people's lives and began making biographical documentaries, exploring the pivotal moments in their lives and their efforts to reach what they referred to as happiness, blended with the knowledge we were gaining at university, leading us to see the heroes of Iranian cinema as social beings. What efforts did they make to achieve their goals and feel happiness? This initial question led us into an intriguing hero's journey. امروز 2 اردیبهشت 96 اینجا انشاءالله ولیعصر تیممونم نرگس، حسن محمدی،
رضا ابراهیم‌زاده عزیز، حامد عزیز، هادی عباسی، شاغل شما. The production of Iran's cinema in pursuit of happiness introduced us to the more precise and historical concept of independence in Iranian cinema. This is a cinema that has always been under the control of patrimonial and totalitarian regimes, where independent filmmakers have been viewed as outsiders. سینمای ایران معمولا قهرمان به اون معنای سینماتیکش نداره. شخصیت من مرد رو انتخاب کردم. بیشتر من این کاراکتر رو یک مرد می‌بینم تا یک زن. مرد منفعلی است. خسته نباشید. بسیار عالی. بسیار خوب. انشالله که فیلم بسیار پربیننده و عالی باشه کار شما، مثل همه کارهای قبلیتون. انشالله پربیننده و خوب باشه. کنشگرانه، جنگجویانه با دلیری و شهامت به استقبال تاریخ رفتن، تاریخ را علیرغم همه درد جانکاهش دوباره نزیستن و عبرت گرفتن، بی‌شباهت به تم اصلی کاری که اکنون به تماشاش خواهیم نشست نیست. In addition, we produced several video essays, animations, and a number of advertising projects. Through these, we gained money, social capital, experience working with actors, as well as expertise in working with green screens and executing special effects. This prepared us to finish the production of Broken Grail. The life of Omar Khayyam, the Grand Master of philosophy, theology, mathematics, astronomy, and poetry is one of the most fascinating examples of a multifaceted polymath. اردیبهشت 1392 رفته بودیم آرامگاه خیام. اونجا یه سری اتفاقاتی افتاد و یه صحنه‌هایی رو ما دیدیم که باعث شد که به این فکر فرو بریم که اصلا خیام کی هست. ما اومدیم آرامگاه خیام و چقدر خیام رو میشناسیم. خب ما میچرخیدیم تو همین آرامگاه، نگاه میکردیم از معماری عجیب سیحون میشد فهمید که اینجا مقبره یک آدم عجیبه، یک آدم چند وجهیه، یک آدم پر از فکر و ایده است. به این نتیجه رسیدیم که باید یک کار بزرگ انجام بشه. دقیقاً من معتقدم که همه کس توانایی موفقیت و رشد را ندارد. پس باید بگویم که کاملا موافق اعدامم، آن هم برای جاهلانی که از دعوت به شیعه اسماعیلی سرباز میزنند. یاران من همواره مجبور به پنهان کردن آیین مقدسشان شدند. از این روش و آنان باطلی میگویند و حال من قدرتی دارم تا مذهب و دینم را علنی کنم. امروز 24 تیر ماه 1397 و من الان دارم از لوکیشن میرم تا خونه یه سری کارا رو انجام بدم و باز برگردم. ما دیشب تا ساعت 4 سر ضبط بودیم. خسته نباشی حسنا. قربون شما خسته نباشید. آقا خسته نباشید. 22 مرداد 1397 ساعت روز از ضبط سوم ساعت 5 دقیقه به 6 اینجا میخواین اینجا خیابون انقلابه. از ساعت 5:30 اینجا دیگه جمع شدیم کم کم تا 6:30 صبحونه بچه‌ها بخورن و بریم تو کار ضبط. سلام واسه اینجا مونم. سلام علیکم. این فیلم درباره زندگی و آثار یکی از این اندیشمندانه که 1000 سال پیش در ایران زندگی می‌کرد.
بار و دوبار و 100 بار به شما گفتم که ما ترکان مسلمانیم و در این دیار بیگانه ایم و این تاج و تخت را به زور شمشیر گرفته ایم. بین ما و این جماعت دشمنی و اختلاف عمیقی است. نباید به آنها کار بدهیم تا از فقر و گرسنگی بمیرند. خیام کارشان آید. گویین که خیام نیز آنچنان شاعر در خور اعتنایی نبوده است که این چنین با عدسی در پی آید. در دربخانه مبارکه حضرت ملک پاسبان ما هستند شعرایی که به مراتب 100 مقابل به خیام برترند. حتی خود ما نیز ابیاتی بهتر از او میسازیم. یادآور شوید تا در وقتی مقتضی برایتان انشا کنیم. این لطف و بزرگواری شما را هرگز فراموش نخواهم کرد و حتما در یادداشت‌های روزانه خود ذکر کرد. اما شما سایه خداوند هست و من از جانب دولت خود مأمور هست تا آرامگاه خیام را مرمت کرد. اگر دولت شما مخارجش را پرداخت کند برای حضرت ذل الله ما امر قابل اعتنایی نیست. درود بر قبله عالم. جام شکسته مناظره خیام با کالیگولا هنوز دور جهانیش تموم نشده. تو لندن فیلم به مدت 2 هفته اکران شد و در آبان تو آمریکا ایالت آیداهو دوباره اکران خواهد شد. We have always approached membership in Nokta Group with this idea. When selecting individuals, professional ethics take precedence over professional skills. This is because skills can be acquired, but a lack of commitment to ethics and disregard for human dignity can lead to irreparable consequences. محیط فضل آداب شدن. In the Charter of Nokta Group, we wrote as the first law, work shapes human identity. Therefore, in the process of working, let us experience the joy of life and do the work that we believe in. Then we wrote, let us create works that make the audience realize the importance of time, seizing opportunities, and appreciating the beauty of life. رهزین شب تاریک نبردند برون گفتند فسانه ای در خواب شده. گفتند فسانه ای در خواب شده. هر لحظه‌ای که ما جلوتر می‌رفتیم، هر لحظه‌ای که ما اطلاعات بیشتری از زندگی خیام پیدا می‌کردیم، مشتاق‌تر می‌شدیم برای انجام این پروژه. تجربه جدیدی رو داریم انجام میدیم و اون حرکت از سمت موسیقی ایرانی و شرقی آسیایی به سمت موسیقی کلاسیک اروپایی. تو دانشکده ما چند تا تئاتر اجرا کردیم که آقای نادری یکی از مخاطب‌های یکی از این تئاترهای ما بود و در نتیجه این نقش به من پیشنهاد کردن و افتخار به من دادن. از اصفهان اومدم واسه این کار. این نقش رو آرمین نادری به من پیشنهاد داد. حدود 1 ساله که با گروه نقطه آشنا شدم و افتخار همکاری باشون رو دارم. چشمانداز و دیدگاهی که از اعضای این گروه برای فیلمسازی دیدم، برای آینده این گروه دیدم، به نظرم جالب اومد. آرمین که اعلام کرد که
یه فیلمنامه‌ای داره به اسم جام شکسته. فیلمنامه رو همه بچه‌ها خوندیم و بحث خیام که مطرح کرد برام خیلی جالب بود. ایشون یکی از خردمندان و فرزانگان و حکیمان واقعاً بلا منازع زمان خودش بود. منم خیلی افتخار میکنم که تونستم این نقش رو قبول بکنم و در کنار یه گروه حرفه‌ای بتونم این کار رو انجام بدم. خیلی خوشحالم که توی اون جو صمیمی و حرفه‌ای بودم و با آرمین آشنا شدم و با بقیه دوستام یه رفاقت درجه یکی پیدا کردم. قربونتون برم. بابا جونه روی نقطه بچه ها میام. چی؟ روی نقطه بچه ها گروه نقطه بیاد. بچه ها بیان؟ بچه گروه نقطه دوربین تو رو دارم از اون بالا ببرم فیلم برداری. خوب. به بچه ها فیلم برداری کنم. بعد فیلمنامه هم نوشتی؟ آره. چی هست فیلمنامه؟ فیلمنامه فکر کردم بچه هاش. بچه هاست؟ آره بچه ها رو باید بکشم. شو باید بچه ها بنویسن. We experienced the ups and downs of life with this group, and on many occasions, whether in group travels or private gatherings, we simulated festival ceremonies. Instead of festival trophies, we gifted fruit bowls, pitchers, or bottles and gave speeches. We spoke our dreams shamelessly and fearlessly, immersing ourselves in the pure joy of playing the roles in our own life story. We lovingly acted out each scene of our lives, whether hard or easy, exciting or boring. As we grew older, our understanding of time evolved. Slowly we realized that time is one of the scariest phenomena in life, a phenomenon that gives you the sense of growing while simultaneously leading you toward destruction and loss. Like Gilgamesh, facing the death of Enkidu, we stood and watched death, and with the death of every loved one, a part of us was buried beneath the earth. The struggle with time and death led us to a bold decision, and in 2019, we began the cinematic project Death of the Author. The first challenge was that in Iranian cinema, a screenplay must have a production permit, and the film had to be approved by a producer who was authorized by the Ministry of Islamic Guidance. After many difficulties, the producer accepted the project, and the permit was granted. Financial coordination and planning were made, rehearsal and recording schedules were set, and the producer left for a trip abroad. During the prolonged absence of the producer, rehearsal sessions for Death of the Author were repeatedly cancelled due to the violation of mandatory hijab and the charge of holding non-conventional mixed rehearsals. However, we continued cautiously and persistently until November arrived, and Iran was filled with the scent of blood. The final blow came with the missile attack on the Ukrainian passenger plane on January 8, 2020, and the rehearsals for Death of the Author transformed from sessions full of passion, energy, and hope into mourning ceremonies. We had barely begun to cope with the social crises when COVID-19 brought an existential anxiety of the end of the world with the start of the quarantine season. Flights, like all social activities, were cancelled. An economic crisis ensued, and the possibility of the producer returning to Iran was lost. و تو این رو هم در نظر بگیر که ما دقیقاً توی شرایطی که می‌خوایم یه کاری بکنیم
بهمون پول نمیدن، تو بازی رامون نمیدن، مجوز بهمون نمیدن. به اونا به خودش داشتم فیلم می‌خوندم، به اونا داشتم فکر می‌کردم. بعد با همه این شرایط از توی یک شهر 12 میلیون نفری که هیچ کی رو نمیشناسه، ما 50-60 نفر همدیگه رو پیدا کردیم، جمع شدیم توی سالونی که سالن رو بهمون نمیدن. یعنی با هزار جور بدبختی آقا برو آقا بیا، هی بیاد حجابتون فلانه، درو باز کنه، تو رو اینجوری چند دقیقه نگاه کنه. با این ادا اعتبار داریم میسازیم، داریم میایم، بعد سیل میاد، زلزله میاد، هواپیما رو میزنن، آنفولانزا میاد، کرونا میاد، شجریان میاد. تا کی آخه ما چه گناهی کردیم؟ اینجا خونه معمولی نیست، یه کمپانی فیلمسازیه، یه استودیوی صداست، کافه نادری، دفتر حزب، پاتوق بچه‌ها. اینجا نقطه شروعه. همه طرح‌ها و ایده‌ها از پشت میز آرمین شروع میشه. ماجراجویی زمانی شروع میشه که آرمین میگه مبین یه ایده جدید داره. فیلم داره قصه انسان‌هایی رو روایت میکنه که این اسارتشون، این قید و بندهاشون مدام داره اونها رو از چشمه خلاقیت و نبوغشون دورتر میکنه و این دورتر و دورتر شدن از این چشمه نبوغ و خلاقیت در نهایت منجر به این میشه که اون شکوفایی و اون نبوغ تبدیل بشه به یکی مثل همه بودن و غرق در جماعت بیروح و بیخبر شدن. تو این فیلم هم ما خاطرات تلخ و شیرین زیاد داشتیم. یه چیز نمیدونم، یه اتفاق عجیبی بود برام. اومدم و تست دادم و خدا رو شکر تونستم وارد این جمع بسیار بسیار فوق‌العاده بشم و واقعا ممنونم از آرمین که بهم اعتماد کرد و خیلی خوشحالم که توی این فیلم هستم. شخصیتی که بازی میکنم مثل همه شخصیت‌های سینمایی که خوب نوشته شدن، شخصیت پیچیده، شخصیتیه که ما ابعاد مختلفش رو توی یک حضور کوتاهش میتونیم ببینیم. از خاطرهایی که من در این کارها دارم و در طول این سالیانی که با آرمین رو داشتم، یه خاطره بامزه یادم میاد که من از یک جایی اومده بودم و رسیدم سر فیلمبرداری و گفتم که خب بذار کارم رو زود شروع بکنم تا حالا کارهای دیگه پیش بره و اتفاقات بهتر بیفته. یه تعداد بازیگر بودم، دیدم اون طرف ایستاده بودم و اینا به قول معروف کاری نداشتم بکنن، یه جورایی صورت خوشی نداشت که اینا اون طرف ایستاده باشن و من تا حالا تیم را بیفته و بچهای تصویربردار دوربین رو بچینن و کار رو بکنن، گفتم بذار با اینا من بیان کار کنم و شروع کردم با این بازیگرها یه مقداری بیان کار کردن تا یادمه که آرمین اومد گفتش که چیکار داری میکنی؟ گفتم دارم با اینا بیان بازی میکنم. گفت اینا که اصلا دیالوگ ندارن و همه چیز به خوبی خوشی تموم شد. پایان. آخه میدونی من باید سعی کنم یه چیزایی رو نگم. من باید سعی کنم یه چیزایی راجع به این نقش نگم. رفتیم سالن، دیدیم بچه‌ها با خودشون الکل آوردن، سمین همش میگفت ماسک بزنیم و همه ترسیده بودن، هرچند که حق هم داشتن، هممون ترسیده بودیم چون واقعا با چیزی مواجه شده بودیم که تا قبلش فقط تو فیلم آخرالزمانی میتونستی ببینی. اواخر دی ماه ما متوجه شدیم یک ویروسی اومده که نه تنها در ایران، در کل دنیا که خیلی مسری هستش و مجبور شدیم که تمرین‌ها رو متوقف بکنیم، در واقع در خونه بمونیم. از بچه‌ها اتود می‌گرفتیم، ازشون می‌خواستیم که تو فضای خونه و قرنطینه‌ای که هستن اتود بزنن و برای ما ارسال کنن. اتفاقی که افتاد این بود که من به درخواست کارگردان فیلم آرمین نادری رفتم منزل ایشون و شروع کردیم به طراحی دکوپاژ و استوری بورد. به دلیل مشکلاتی که کرونا ایجاد کرد و دیگر مشکلات این پروژه یه مقدار طولانی شد. الان 1 سال از شروع تمرین‌های مرگ مؤلف میگذره. برای من حداقل این طولانی شدن بسیار لذت بخش بود و من هر روزش از تک تک بچه‌های این تیم یاد گرفتم، تجربه کسب کردم و عاشقانه کار کردم. به امید روزای روشن برای هممون. COVID-19 turned the boldest project of Nokte Group into its biggest failure.
Our relentless efforts were in vain, and on Monday, November 29, 2021, at 7:30 p.m., the Death of the Author project was closed. With the release of this news, a fire broke out in our gathering, melting Noqte Group like a drifting piece of ice. Ultimately, about 20 of us, those who were more stubborn and determined, remained and said, since we can't save Death of the Author, at least we should revive part of it. So we separated a segment of the film and titled it A Borrowed Life. We resumed rehearsals and produced the film independently. It tells the story of a theater actor who, despite all his efforts, finds himself at the crossroads in the economic crisis of Iran, torn between staying or immigrating, and he is making his final attempts to stay and build. We produced this short film without a production permit, distribution license, or authorization to submit it to festivals. A Borrowed Life shown and awarded in several international film festivals and is now being streamed on Prime in the US and the UK. A Borrowed Life, book what you have done, a meeting between two, where dreams fall, a simple life, Catherine's Porter, a man without memories. And the winner is A Borrowed Life. دنیای ما حقیقت رویای ما یه روزی اسم ما آرزوی خیلی ها مثل ادیت بیا که دنیا رو میگیره اونم مثل ملیس تو تنهایی میمیره برای تو میسازم یه رویا توی بیداری موسی و جان کجایی تو بیش از حد امیدواری میتونم به جریان کرونا و دور شدن بچه‌ها از همدیگه اشاره کنم که هم از نظر تمرین و هم از نظر احساسی میتونست یکم به بچه‌ها ضربه بزنه، چون برای یک مدت طولانی بچه‌ها از همدیگه دور بودن، ولی بالاخره با تمام محدودیت‌ها ما تونستیم فیلمو به اینجایی که هست برسونیم. آشنایی من با گروه نقطه در واقع از پروژه قبلی که آقای نادری داشتن، آقای آرمین نادری، توی جام شکسته بود که من به عنوان هنرور به این تیم اضافه شدم و یک نقش کوتاهی هم در اون فیلم داشتم. خوشحالم از اینکه تو گروه نقطه دارم همکاری میکنم با آرمین نادری، با بقیه دوستان، با اشتیاق دارم کار میکنم، تا هر جایی که در توانم باشه فعالیت میکنم، هر کمکی از دستم بر بیاد، هر کاری که بتونم، چون میدونم این پروژه موفقیه و آینده درخشانی خواهد داشت. من از بچگی عضو گروه نقطه بودم. اولین کار حرفه‌ای هم که انجام دادیم برای یه تیزر تبلیغاتی بود و رفت جلو و الان 2 سال اومدم تهران و این فیلمو استارت زدم و منم جزء بازیگرش شدم. میخواد تو درو کنه و دروغ میکاره، ولی تو حرف جنگیدن میشه بهونه زیاده. نه ببین، این رو باید درک کنی اگه میخوای عادت باختن رو ترک کنی. این خیلی سخت بود برای ما و خیلی چالش عجیب و خوب و دوست داشتنی بود، حتی و اینکه من خودم خیلی دوست داشتم که واقعا وارد این چالش بشم. اولش حقیقتش من فیلمنامه رو که خوندم فکر نمی‌کردم قراره واقعا موزیکال باشه، فکر می‌کردم یه دیالوگ ریتمیکه. بعد که واردش شدیم دیدیم نه، واقعا قرار موزیکال ضبط بشه. تجربه‌ای که داشتم اینجا و مثلا جالب بود یکیش همین بود دیگه. مثلا من خودم تا حالا پیش نیومده بود که برای یک فیلمی بخوام به 2 تا از بازیگر بگم که چجوری بخونن. هیچ وقت آهنگسازی این فیلم رو فراموش نمی‌کنم. آماده ایم؟ بله. این تیک آخره؟ آره. After that, we turned to a different story and adapted the tale of a girl named Shahzad into the screenplay for Eternal Moments.
It tells the story of a young girl's rebellion and defiance against the traditional patriarchal family. دیگه شهر زد. خب من که چیزی از دست نمیدم بیچاره تویی که علی دوست دارم یه جوری بزنم که تا عمر داری یادت خوب کرد. نقش مهندسه شهرزاد رو بازی میکنم توی فیلم دقایق ابدی. We spent 4 months in rehearsal, arranged the recording schedules, and just 1 week before shooting began, a new crisis shattered the lives of Iranians once again. Jinnah was killed by the regime. Immediately, filming permits in the city were revoked, and news of widespread arrests of filmmakers became part of daily conversations. With the start of revolution, we found ourselves caught at the heart of the crisis, and finally, on the brink of a cold season, we were forced to immigrate once again. Noqte Group continued its path in Iran for 11 years and 10 months until January 20th, 2024. During these years, sometimes vibrant and swift and other times bent and weary, we moved forward, but never once stopped. So far, we have made 23 films in Iran. In addition, we have many unfinished screenplays. For example, the screenplay Mer'at was written collectively, and its writing took a whole year. Over these years, we also produced commercial projects, which played a key role in driving the economic engine of the group. The warm embrace of Toronto was a relief from our fears and failures. Drawing on our experiences from migrating to Tehran, we quickly turned to universities and began our work with the prestigious University of Toronto. Then, we collaborated with the African filmmaking community in organizing 2 film festivals, gaining unparalleled experiences of living and working in a diverse society. In the first 10 months of our life in Toronto, aside from income-generating projects, we produced documentary films. اکتبر 2024 اثر فیلمبرداری پروژه فکولتی پروفایل دانشگاه تورنتو میم از میسیساگا. We are currently working on a feature documentary with our team in Iran and have begun pre-production of a short film. سلام. قراره که فردا بریم سر تمرین، پس فردام سر ضبط. اولین تجربه‌مونه که داریم از راه دور با هم کار می‌کنیم. تهیه کننده و کارگردان یه قاره، تیم تولید یه قاره، آهنگساز یک کشور دیگه. امیدوارم نتیجهش خیلی خوب بشه. این انقلاب صداهای متفاوتی بود که تلاش کردند تا اسلوب اندیشیدن جامعه را نو کنند. مهدک مخلوط علی ظاهر حوض را موز تلفظ نموده. زوایایی در طول تاریخ ما وجود داره که ما اونها رو زیاد نمیدونیم، در واقع جزء اون ادبیات شفاهی ما و تاریخ شفاهی ما میشن. از نخستین ملیگرایان سکولار بودن. خیلی جالب بود، چالش برانگیز بود، باید میرفتیم میدیدیم، بیشتر میخوندیم و خب فکرم توی نسل من خیلی کمتر آشناییم با این تاریخ و خب خیلی دوست داشتم. Additionally, we have 4 ongoing projects in collaboration with the Iranian Studies at the University of Toronto, a place that we call it home now. This place is helping us gain a clearer understanding of our motherland, the land of Nowruz, Iran, and our cultural heritage, a place beyond geographical and linguistic borders. Now, after almost 12 years of working and trying, once again we are at the starting point.
On November 7th, 2024, just one day before our 12th marriage anniversary, we managed to register Nokte Incorporation as a multimedia company in Canada. We aim to promote Nokte as much as we can, and we want to become a big filmmaking company one day. We know that this is not an easy catch. We know that this big wish may take us a life to realize, but we would not let it go, the way we didn't let Khayyam's project go. That is the way we do things. We do not let things go, and I am sure the result would be good.